دوخت یقه بلیزر روی پارچه‌های ضخیم قلق داره. توی این آموزش این تکنیک تخصصی رو بهت یاد میدم که برای یقه انگلیسی هم عالی جواب میده و فرم کت رو حرفه‌ای و تمیز میکنه. اگه میخوای ضخیم دوزیات مثل کار مزونی بشه، این آموزش رو از دست نده. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش تا انتها همراه من باشید. برای دوخت یقه انگلیسی یا بلیزر در پارچه‌های ضخیم و یا کت و پالتوهایی که میخواین آستر کشی کنین، اول اون برش‌های لباستون رو بدوزین. لباس شما ممکنه برشدار باشه، هر چند تا برش که داشت برش‌ها رو میدوزین، ولی از قسمت پهلوها قسمت جلو و پشت رو به هم دیگه وصل می‌کنین و باید به این صورت بالاتنه شما باز باشه که راحت بتونید در نهایت یقه رو برگردون و اتوکاریش رو انجام بدین. من قبلا آموزش دوخت یقه انگلیسی رو برای پارچه‌های معمولی بهتون یاد دادم. اون برای زمانی مناسبه که پارچه شما حالت ظریف داره، مثلا برای یک شمیز، یک مانتویی که پارچه خیلی سبکی داره. اگر که شما میخواین از پارچه‌های ضخیم استفاده کنین، اگر میخواین لباستون رو آستر کشی کنین، تکنیکی که در ادامه بهتون یاد میدم بسیار بسیار مناسبه برای لباس‌های ضخیم. چون اون تکنیک قبلی یک حجم برجستگی زیادی اینجا موقع اتصال یقه ها به هم دیگه میمونه و که توی پارچه های ضخیم این حجم خوشایند نیست. اصلا من بهتون توصیه میکنم بجز شمیزها تمام یقه های انگلیسی یا بلیزرتون رو به سبک پارچه های ضخیم بدوزین، چون خروجی کار بی نهایت زیباست و کار رو سکه دار میکنه. خب برای این روش من میام یقه انگلیسی یا بلیزرم رو طبق هر متدی که بلدم طراحیش رو انجام میدم. میام به خط شکستم رو منتقل میکنم روی تنه اصلی. من قسمت جلوی کتم رو تماما لایی زدم. میام و قسمت خط شکست رو مشخص میکنم. یک نوار لقیگیر به این قسمت خط شکست به سمت داخل. ببینید الان اینجا خط شکسته، من نوار لقیگیر رو گذاشتم. نوار لقیگیر توی یقه نیامده، رفته به سمت یقه و این رو به کمک اتو چسبوندم. نوار لقی گیری که اینجا میچسبونم، چون خط شکست من بلنده، نوار لقی گیرم نیم سانت کوتاه‌تر از خط شکستمه. ببین اگر که بخوام نوار لقی بزنم، این نوار لقی گیری یک نواریه به پهناهای مختلف و یک سری خطوطی اینجا داره که اینها از کشیدگی لباس جلوگیری میکنه و از لق شدنش جلوگیری میکنه. اگر نوار لقی گیر ندارین، میتونید یک نوارهایی به پهنای 2 یا 3 سانتی متر از راستای لایه کاغذی برش بزنید و بچسبونید. خب میام نوار لقیگی رو میذارم اینجا، این گوشه، و میبینم تا اینجا من انقدر نوار لقیگیر احتیاج دارم. ببینید تا اینجاست. حالا تا اینجا رو برش نمیزنم، نیم سانت کوتاه‌تر رو برش میزنم. از اینجا انقدر من نوار لقیگیر برش میزنم. ابتدای نوار لقیگیر رو با کمک اتو اینجا میچسبونم و بعد نوار لقیگیر رو میام و مماس میکنم با این خط شکستی که دارم. این رو یه مقدار میکشم، انتهاشم اینجا فیکس میکنم. این زیر یک مقدار خرد ایجاد میشه که با کمک اتو این خردها رو هضمش میکنم در خود یقه. این مرحله دل بخواهیه، ولی اگر این کار رو انجام بدین دیگه مطمئنین که یقه لباس شما به هیچ عنوان لق نمیزنه و لیویر نمیفته بعد از مدتی. خب این از کاری که اینجا باید انجام بدم. میام سرشانه های قسمت جلو و پشت رو به هم دیگه متصل میکنم. الان این قسمت جلو، این قسمت پشت، سرشانه ها رو به هم دیگه دوختم. درزش رو به صورت درز باز گذاشتم. حتما توی لباس های ضخیم ما درز ها رو به صورت درز باز اتو میکنیم. درز باز سردوز زدم و اتو کردم. حالا برای قسمت سجاف هم به همین ترتیب، سجاف قسمت جلو و سجاف قسمت پشت به این صورت به همدیگه دوختمشون. دور تا دورش رو به صورت یک سر سردوز کردم و تمیزدوزی انجام دادم. این درس هم که به صورت درز بازه. درز سجاف ها نیازی نیست که سردوز بشه چون به سمت داخل میره. نکته‌ای که باید رعایت بکنید اینه که برای قسمت سجافتون بهتره علاوه بر این که کل سجاف جلو و پشت رو شما یک بار لایه هره یا لایه پرشین میزنید، یک بار هم لایه کاغذی بزنید. سعی کنید از لایه کاغذی فرانسه استفاده کنید که به مرور زمان پرز نشه. پس ببینید من یک بار اول
کل سجافم رو لایی زدم، لای پرشین زدم. یک بار اومدم سجافم رو فقط قسمت جلو، قسمت پشت رو فقط یک بار لای پرشین، قسمت جلو رو اومدم لایه کاغذی زدم. ببینید این لایه کاغذی هم اندازه الگوه. ببینیم قسمت های زاپاس دوخت فقط لای پرشین داره. من یک بار کل پارچه رو لایی زدم، الگوی سجاف رو انداختم، برش زدم. در نتیجه لایه من، سجاف من همه قسمت هاش لایی داره. اما وقتی میخوام این لایه کاغذی رو برش بزنم، الگو رو مستقیما روی لایه کاغذی میندازم، بدون گذاشتن زاپاس دوخت برش میزنم و لایه رو میچسبونم. نتیجه میشه این که اینجاها تو زاپاس های دوخت من دیگه لایه کاغذی ندارم، چون اگر داشته باشم موقع دوخت اینجا حجم خیلی ضخیم و زیادی رو من دارم. این از قسمت سجاف. خب تکه بعدی تکه پشت یقه است. به این صورت ما 2 عدد پشت یقه احتیاج داریم. از این 2 عدد پشت یقه هر دو حتما باید لایی شده باشن، یا لایه پرشین یا لایه هری. بستگی داره که قسمت سجاف جلو رو چه لایی زده باشین. من اینجا لایه پرشین استفاده کردم. زاپاس های دوخت رو، ردای دوخت رو همه رو مشخص کردم. اما یه دونه از اینها رو دوباره یه بار لایه کاغذی زدم. ببینید چون من میخوام برای یک کت استفاده کنم این مانتو رو که میخوام یک ایستای خیلی خوبی داشته باشه و شاید هم بخوام آسترش بزنم، پس باید یقه من هم یک یقه جونداری باشه. پس قسمت پشت یقه رو یه دونش رو هم باز اومدم الگو رو گذاشتم، الگوی پشت یقه رو گذاشتم روی لایه کاغذی و برش زدم. برای برش زدنش هم میتونید روی، ببینید اگر این الگو باشه و این هم پارچه شماست، ببینید اینجا ترکیه، پس اینجا راستای پارچه است. از قسمت راستا این رو به این صورت تا میکنید، به این صورت توی دوخت یقه انگلیسی به سبک پارچه های سبک و ظریف طریقه انداختن پشت یقه روی پارچه رو بهتون آموزش دادم. میتونین اون آموزش رو ببینین که لینکش رو پایین توی توضیحات براتون میذارم. حالا اینجا هم یک توضیح دیگه بهتون میدم. ببینید از قسمت راستا من پارچه رو تا زدم، الان اینجا راستاست، پس اینجا میشه راستا. الگو رو فرض کنین این الگو رو میذارم اینجا، زاپاس میذارم و برش میزنم. میتونید به صورت زاویه 45 درجه توی اوریب این رو بندازید، یعنی بیایید به این صورت اینجا زاویه 45 درجه رو مشخص بکنید، قاعده گونیاتون رو بذارید روی ترکی به این صورت، این خطی که اینجا میکشیم میشه زاویه 45 درجه. این الگوه. به این صورت شما بعد الگو رو به صورت قرینه کامل و باز داشته باشین. الگو رو میذارید اینجا و برش میزنید که قطعا اینجوری متراژ بیشتری پارچه مصرف میشه، ولی خب در نهایت برگشت یقتون خیلی زیباتر میشه. شما 2 تا پشت یقه لازم دارید، میتونید یکیشون رو به این صورت برش بزنید، یکیشون از سمت راستا رو بذارید و برش بزنید. خب که در هر دو حالت یقه‌ای که دارین اگر که به این صورت برش بزنید یقه خوبی در میاد، اگر که تکنیک های دوختی رو رعایت بکنید. خب حالا بریم برای دوختش. خب ببینید برای دوختش تو روش های معمول ما میایم این 2 تا پشت یقه رو میاریم روی همدیگه میذاریم، رو به رو، وسط به وسط، پشت یقه رو میدوزیم، وصلش میکنیم به دور تا دور یقه پشت و جلو و بعد سجاف رو میدوزیم که مراحل دوختش رو به طور کامل قبلا بهتون آموزش دادم. اما توی این سبک من میام اولین کاری که میکنم اینه که از مقدار زاپاس تنم در قسمت برگ یقه 2 میل کم میکنم. ببینید اینجا رو ببینید، این خط آبی رنگ خط اصلی الگوی منه. این خط قرمز رنگ من از اینجا 2 میل رفتم داخل و اومدم خط قرمز رنگ رو کشیدم. از این بالا از همین اولش صاف میام پایین به اینجا که رسیدم، الان اینجا 1 میله، میام جلوتر به وسط که میرسه میشه 2 میل. به این صورت دارم از پهنای برگ یقم، بعد میام اینجا به اینجا که میرسم میشه 1 میل، به اینجا که میرسم دیگه 0 میشه.
میخوام از این قسمت برگر یقم 2 میل کم کنم که موقعی که یقه برمیگرده میاد به سمت رو قسمت زیری اضافه نداشته باشه. پس 2 میل فقط از قسمت تنه. حتما یادداشت کنید که از قسمت تنه ما کاری به قسمت سجاف نداریم، هم در این سمت و هم در این سمت. اینجا هم به همین ترتیب 2 میل از قسمت وسط اومدم و کم کردم. الان دیگه خط اصلی من این خط قرمز رنگه، کاری به خط آبی ندارم دیگه. خب حالا باید یه دونه از این پشت یقه ها رو بدوزم به تنه اصلی، یه دونش رو بدوزم به سجاف. اونی که فقط لای حریر یا لای پرشین داره رو میدوزم به تنه اصلی، اینی که علاوه بر لای حریر لای پرشین بهش لای نوار کاغذی هم زدم میچسبونم میدوزم به سجافم. ببینید این قسمتی که هلالش کوچیک‌تره مال دور گردنه. خب حالا من میام این رو وسطش رو پیدا میکنم، وسط پشت یقه رو هم پیدا میکنم. ببین الان رو به رو، وسط رو به وسط میذارم. من اون قسمتی که باید روی سرشانه قرار بگیره موقع الگو سازی مشخص شده، اون چرت رو هم روی سرشانه میذارم، روی طرز سرشانه میذارم. حالا ببینین این قسمت، این اولین زاویه‌ای که اینجا دارم، ببینید این هلال کوچیک بود، این اولین زاویه است. این اولین زاویه خیلی مهمه که کجا و چطور دوخته بشه. این اولین زاویه رو سوزن میزنم، میاد روی اولین زاویه اینجا قرار میگیره. دقیقاً باید زاویه روی زاویه باشه. به این صورت سوزنم رو فیکس میکنم و مطمئنم که زاویه سر جای خودش قرار بگیره. اگر که الگوتون رو دقیق انداخته باشین سایر قسمت ها به این صورت روی همدیگه چفت میشن. ببین حالا من میخوام این قسمت هلال یقه رو فیکس کنم، این رو نمیکشم، به این فرم هلالی که توی دستم هست میذارم، سوزن میزنم. سوزن ها هم به صورت عمودی و با فاصله های کوتاه از هم باید باشن. به این صورت میام این سمت این چرت رو که جای سرشونه بود توی الگو مشخصه کجاست میذارم اینجا، نمیذارم اینجا. حالا اینجا این زاویه اولین زاویه، 2 تا زاویه دارم، یه دونه اینجا دارم یه دونه اینجا دارم. اولین زاویه و اینجا هم اولین زاویه. جای زاویه رو باید دقیق شما علامت زده باشید. و حالا بقیه قسمت ها رو فیکس میکنم، میبرم پای چرخ و میدوزم. همینطور که اینها رو فیکس کردم برای قسمت اون یکی پشت یقه و سجاف هم این کارا رو میکنم. میریم پای چرخ با همدیگه این مسیر رو میدوزیم توی یک مرحله و توی مرحله بعد بقیه قسمت ها رو میدوزیم. من تکه های سجاف رو اول به همدیگه میدوزم، سجاف و پشت یقش رو به هم میدوزم، ولی دوختاشون فرقی نمیکنه، چه سجاف و پشت یقه چه تنه و پشت یقه. روشش یکیه. من چون سبکتره برای جلوی دوربین این تکه رو انتخاب کردم. خب برای دوخت شما دوختتون رو گفتم باید توی چند مرحله انجام بدید. هیچ وقت یقه ها رو ما یک سره از یک سمت تا یک سمت دیگه نمیدوزیم. مثل همیشه که بهتون گفتم از وسط شروع میکنیم میاییم به این سمت و بعد دوباره از وسط شروع میکنیم میاییم به این سمت. سمتی که پشت یقه به سمت من قرار داره، به سمت بالا قرار داره رو میذارم به این صورت، از وسط میدوزم میام تا این قسمت. دوختم رو محکم میکنم. این سوزن های عمودی از کش اومدن پارچه جلوگیری میکنن. حتما سوزن هاتون رو به صورت عمودی بذارید. تا سر این زاویه دوختم رو انجام میدم. به اینجا که رسیدم یه مقدار درجه دوخت رو کمتر میکنم. یه پایه
دقیقاً باید همین نقطه‌ای باشه که من سوزن زده بودم. ببینید دقیقاً اینجاست. سوزن توی پارچه برمیگردونم، دوخت این قسمت رو محکم میکنم. حالا از وسط از اینجا میدوزم میاد تا این قسمت. دقیقاً همین کاری که این سمت کردم. خب حالا از قسمت پشت چک میکنم که دقیقاً دوختم توی این زاویه ها باشه. دوختم خارج از این زاویه ها نشده باشه، چون خیلی مهمه. حالا باید یه 2 تا چرت روی این قسمت ها بزنم. روی تنه اصلی قسمت پشت یقه رو میدم کنار، روی تنه اصلی از این گوشه زاویه یه چرت میزنم تا سر دوختم. فقط دوختم رو حواسم هست خراب نکنم و آسیب نزنم. این پشت یقه رو داده بودم کنار که این آسیب نبینه. این رو هم میدم کنار. پس چرت رو دارم روی سجاف میدم. خب حالا ببینید این قسمت خیلی راحت برمیگرده به این صورت. ببینید این چرتی که زدم این راحت برمیگرده. الان باید این زاویه دوم توی پشت یقه فیکس بشه به این زاویه دوم توی سجاف. به این صورت. حالا این قسمت ها رو ببینید این شکلی. سوزن میزنم. حالا میخوام بدوزم، از سمتی میدوزم که این چرت به سمت من باشه. یعنی این دفعه دیگه الان سجاف سمت من باشه. برای دوخت قبلی پشت یقه سمت ما بود، الان سجاف سمت من باشه. اینجا هم خیلی مهمه که این زاویه که اینجا چرتشو زدم دقیقاً انتهای این دوخت اینجا باشه. خب اون سمتم به همین ترتیب. ببینید اینجا از این گوشه سوزن رو میذارم توی همین زاویه. محکمش میکنم. دوخت رفت و برگشتم رو میرم. و دقیقاً تا این زاویه رو میدوزم. اینجا رسیدم نزدیک خطم، ولی هنوز ببینین هنوز اندازه در یک ادامه باید خیلی درزی کوچیک که دوخته فاصله شده دارم رو با به این صورت زاویه. درجه دوختم با باز کم اتوکاریش رو میکنم. انجام بدیم. الان برای قشنگ این یه اتوکاری بخیه برای حتما من باید که از بالشتک یا از یک کسن استفاده کنید. این گوشه ها رو باید که چرتش رو بزنیم تا بتونیم اینجا رو ما به صورت درز باز اتو بزنیم. ببینید این قسمت تکه زیری باید اینجا یک چرت ما بزنیم به صورت هفتی که بتونیم در نهایت این درزها رو باز کنیم و اتو بزنیم. خب حالا باید یه چرت هم این قسمت بزنیم. قبلش باید بیام زاپاس‌های دوخت رو کم بکنم. زاپاس دوختتون کلاً تو قسمت دوخت پشت یقه و تنه بیشتر از 1 سانت نشه. حالا میام این قسمت رو یه چرت میزنم. چرت هم خیلی عمیق نباشه، خیلی هم کوتاه نباشه. 1-2 میل مونده به انتهای دوختم من این چرت رو میزنم. ببینید چرت رو دارم روی قسمت سجاف میزنم، روی قسمت پشت یقه نمیزنم. خب حالا این چرت کمک میکنه که من بتونم این درز رو هم به صورت درز باز اتو بزنم.
خب مرحله بعدی دوخت قسمت سجاف و قسمت تنه اصلی به همه. ما یه بار پشت یقه رو دوختیم به تنه اصلی، یه دونه از پشت یقه هام دوختیم به سجاف. حالا بعد این دو تکه رو به همدیگه وصل کنیم. ببینید سجاف و پشت یقه‌ای که بهش دوخته شده رو میذارم روی تنه و پشت یقه‌ای که به هم دوخته شدن رو به روی همدیگه قرار میدم. خط شکسته رو روی همدیگه میذارم. خب این خطوط شکست شدن خط موازنه‌ای که باید دقیقا روی همدیگه فیکس بشن. موقعی که دارین الگو رو روی پارچه میندازین سعی کنید همیشه چند تا نقطه رو به عنوان نقطه موازنه مشخص کنید، مثل خط کمر، خط باسن. حالا این نقاط رو من دارم روی همدیگه فیکس میکنم. حالا از خط شکست به بالا باید سجاف و تنه رو به همدیگه وصل بکنم. اما ما موقعی که داشتیم مرحله اولیه دوختمون بود، اومدیم از دور تا دور خط لبه برگ یقمون در قسمت جلو به اندازه 2 میل کم کردیم. الان موقعی که میخوام فیکس بکنم باید حواسم باشه که زاپاس دوخت قسمت سجاف، این قسمت که برای قسمت سجافه، ببینید این قسمت زاپاس دوخت سجاف میاد روی این خط دوم، خط قرمز رنگی که گفتم 2 میل ازش کم میکنیم میاد روی این. خیلی حواستون باشه که قسمت سجافتون رو دقیق همون قسمت هایی که باید باشه وصل بکنید. الان با این کار قسمت تنه اصلی 2 میل زد بیرون، یعنی 2 میل اضافه تر شد که بعدن این 2 میل قیچی میشه و دور ریز میشه. با این کارم کمک میکنم موقعی که سجاف و تنه به همدیگه دوخته شدن، اتوکاری انجام شد و یقه برگشت، قسمت زیری زیاد نداشته باشه، بق نیسته، پف نیسته. شما این کار رو حتی برای قسمت پشت یقه هم میتونستین انجام بدین و بهتره که انجام بدین. پشت یقه‌ای که به قسمت تنه اصلی دوخته میشه، یعنی اون پشت یقه‌ای که فقط لای حریر خورده بود، لای کاغذی نداشت رو 2 میل ازش کم بکنین. اون قسمتی که قراره به دور گردن، دور یقه دوخته بشه رو 2 میل میتونستید کمتر کنید. این زاویه که این گوشه قرار داره، ببینید این زاویه باید دقیقاً نقطه مقابلش باشه. باید دقیقاً زاویه سمت مقابل باشه. این فیکس کردن زاویه ها روی همدیگه خیلی اهمیت داره، چون اگر که زاویه این قسمت و قسمت پشتیش روی همدیگه نباشن، یقه شما در قسمت جلو خیلی دفرمه و بدشکل میشه. یه زاویه قسمت جلو بود، یه زاویه قسمت پشت بود که چرتش دادیم که بتونیم اتوی باز داشته باشیم. این دوتا بعد روی همدیگه قرار بگیرن. دوختش به صورت 3 مرحله انجام میشه. یک بار از قسمت لبه پایین میدوزیم، برگ یقه رو میدوزیم، این قسمت نوک‌تیز رو هم میدوزیم، میایم تا این قسمت که دوخت قسمت نوک‌تیزش نکته داره، در ادامه بهتون میگم. یک بار دیگه هم حالا سمت مقابلش رو به همین صورت سوزن میزنیم و میدوزیم و در نهایت قسمت بالای پشت یقه رو باید بدوزیم. خب حالا این مسیر رو که اومدم و کوک زدم میذارم زیر چرخ. از سمتی میذارم زیر چرخ که سمت سجافه به سمت من باشه. به اندازه زاپاس دوختی که داشتم میذارم و دوختم و انجام میدم. خب به خط شکست که رسیدم، اینجا خط شکسته، اینجا چرتشو دارم، خط شکسته. سوزن رو نگه میدارم، یک مقدار این پارچه رو هدایت میکنم. خب ببینین دارم به انتهای تیزی دال یقم میرسم. ببینین دال یقه من اینجا تمام میشه، ولی من تا اینجا رو نمیدوزم. 1 میل 2 میل اومدم پایین تر علامت زدم. ببینید پس انتهای دال نوک‌تیزیش اینجاست.
من 1 میل پایین ترش تا 1 میل پایین تر میدوزم. درجه دوختم و یه مقدار کم میکنم که اینجا رو بتونم دقیق تر داشته باشم. خب میخوام اینجا یه خورده محکم کنم. سوزن ببینید تا کجا؟ تا همون علامت، تا این علامت قرمزی که زده بودم. هنوز 1-2 میل مونده تا انتهای کار. سوزن رو نگه میدارم. یک بار دیگه این رو میچرخونم. 2 تا 3 تا دوخت دیگه میرم. میخوام اینجا محکم بشه. دوباره سوزن همینجا میچرخه. اینجا رو به این صورت محکم کاریشو انجام میدم. سوزن قرار داره، میچرخونم. حالا یه دونه دوخت صاف میرم، فقط یه دونه دوخت صاف. دوباره سوزن همینجا قرار داره، این رو میچرخونم. این دوخت صاف توی خروجی کار شما خیلی تاثیر داره. و حالا این مسیر رو دوباره میتونید این رو هم برگردونید و محکم بکنید. خب حالا این مسیر رو میخوام بدوزم. ببینید تا کجا میدوزم؟ تا این علامتی که اینجا داشتم. این علامت کدومه؟ ببینید من اینجا سوزن زده بودم. ببینید این علامت کجاست؟ اینا رو که بدم کنار، این تکه زیری رو هم میدم کنار. دقیقاً تا اینجایی که زاویه قبلی بود و دوخت قبلی بود، دقیقاً تا اینجا. فقط این تکه ها رو میدم کامل کنار. اینجا من هنوز یه دونه بخیه دیگه جا دارم، ولی با این درجه دوخت اگر بزنم میره تو دوخت بعدی. درجه دوخت رو دوباره کم میکنم، یه دوخت دیگه میزنم و برمیگردم و محکم میکنم. ببینید دوخت اینجا اومد دقیقاً تا این قسمت. من پررنگش میکنم با خودکار که ببینید اومد اینجا. دوخت این ورم که دقیقاً تا اینجا بود. نگاه کنین 2 تا خط آبی که و قرمزی که کشیدم و ببینید این اومد تا اینجا. اینم که از اینجا تا اینجا دوخته شد. یعنی که دوخت این سمت درگیر دوخت این سمت نباید بشه. این قسمت رو خیلی باید دقت کنید. خب اون سمت رو هم میدوزم و میریم برای مرحله دوم دوخت. سجافه. بعد از اینکه این قسمت سجاف، قسمت دال یقه رو دوختیم، حالا باید بیایم و قسمت پشت یقه رو بدوزیم. برای دوخت قسمت پشت یقه شما این قسمت دال رو میزنید کنار. این 2 تیکه‌ای که اینجا بالا هستن، ببینید ما درز رو به صورت درز باز اتو کردیم. این رو بازش میکنید. حواستون باشه که این قسمت برگ یقه پایین باشه. حالا میایید و قسمت پشت یقه رو به همدیگه فیکس میکنید. این رو بازش میکنم به این صورت. تا رو باز میکنم. حالا دقیقاً زاپاس های دوخت رو روی همدیگه میذارم. باید دقیقاً این قسمت اینجا فیکس بشه به این زاویه قسمت پشتی. وقتی که با سوزن فیکسش کردم، دور تا دورش رو با نخ و سوزن به همدیگه وصل میکنم، به دوخت میزنم. قسمت مرکز پشت رو هم روی مرکز پشت میذارم. علامت ها رو حتما باید منتقل کرده باشم. اینجا هم همینطور. ببینید این رو دادم پایین، این قسمت دال یقه رو، این اضافات رو باز کردم. این زاویه اینجا باید دقیقاً روی زاویه طرف مقابلش قرار بگیره. و حالا میام
دور تا دور این مسیر رو با نخ و سوزن کوک میگیرم. وقتی که کوک گرفتم میبریم زیر چرخ و با هم دیگه میدوزیم. خب حالا این مسیر رو شروع میکنم به دوختن، ولی مثل همیشه که گفتم شروع نمی کنیم یک سر یقه رو دوختن. از قسمت وسط میدوزم میام تا این گوشه، دوباره از قسمت وسط میدوزم میرم به اون سمت. قسمت وسط پشت یقه اینجاست. به اندازه زاپاس دوختی که داشتم این مسیر رو میدوزم. خب برای اینجا باید این دوتا رو باز بکنم. ببینید این قسمت داله یقه رو که میدم پایین، این تاهایی که داشت رو باز میکنم. خب ببینید اینجا دوختی بود که پشت یقه وصل شد به تنه. دقیقاً دوختم رو تا سر همینجا انجام میدم. این تیکه ها رو باز کردم. ببینید تیکه زیری باز شده، این هم باز شده. قسمت برگ یقه هم که این قسمت نوک‌تیزش رو دادم به سمت پایین که اصلا درگیر دوختم نشه. به اینجا که رسیدین یک مقدار درجه دوخت رو میتونید کم بکنید و یه بخیه بیایید تا برسید دقیقاً به همون محل انتهای دوختتون. ببینید این قرمز دوخت قدیمی است. این که دارم الان با آبی پررنگ میکنم دوخت جدید است. ببینید اصلاً به هم دیگه برخورد نکردن، به قسمت پشتم منتقل نشده. کاملاً این تکه ها کاملاً مجزای از هم دیگه دوخته شدن. خب حالا باید این سمت رو بدوزم. از این سمت شروع میکنم به دوختن، میام و تا اینجایی که علامت زده بودم دقیقاً مثل همین سمت، این سمت رو هم میدوزم و میریم برای مرحله اتوکاریش. تو این مرحله باید زاپاس‌های دوخت رو به صورت پله‌ای سبک بکنم تا بتونم یه اتوکاری تمیز داشته باشم. قبلش من اومدم خط شکست یقه رو روی قسمت سجافم یک کوک زدم که از رو مشخص باشه که موقعی که میخوام در نهایت خط شکستم رو اتو بکنم یه اتوکاری دقیق داشته باشم. خب به صورت پله‌ای من باید این زاپاس ها رو سبک بکنم، به این صورت که از قسمت پایین تا قسمت خط شکستم که چرتش رو اینجا زدم، من میام فقط زاپاس سجاف رو کم میکنم. حدوداً 3-4 میل میذارم بمونه. ببینید پس فقط تکه سجاف رو من اومدم و سبک کردم. تکه تنه اصلی رو زاپاس دوختش رو کاری نداشتم. البته زاپاس دوخت تکه جلو هم اگر زیاد بود اون رو هم باید حدوداً 1 سانتش رو بذاریم. یعنی مثلا اگر شما 2 سانت برای قسمت جلو زاپاس دوخت گذاشتین که ما معمولا این کار رو انجام نمیدیم برای قسمت جلو، ولی اگر 2 سانت زاپاس دوخت داشتین کل زاپاس های دوخت رو بکنید 1 سانت. بعد زاپاس دوخت سجاف رو فقط سجاف رو سبک بکنید، به صورت یک دست این رو سبک میکنم. این تکنیک برای پارچه های ضخیم، مخصوصا مثلا اگر میخواین از پارچه های شنل یا پارچه های فوتر استفاده کنین، تکنیک خیلی خوبیه، چون ما روی پارچه های ضخیم مثل فوتر یا مثل پارچه های شنل، پارچه های زمستونه نمیتونیم دوخت نیش بزنیم، چون ما در نهایت بعداً میخوایم یه دوخت نیش اینجا بزنیم که برگشت سجافمون زیباتر باشه. ما روی پارچه های ضخیم روی بعضیاشون نمیتونیم این دوخت نیش رو بزنیم. پس بهترین کار سبک کردن پله‌ای زاپاس های دوخته. حالا از خط شکست به بالا من میام و زاپاس دوخت تنه رو کم میکنم. یعنی الان این سجافه، کاری به سجاف ندارم و قسمت تنه رو کم میکنم. چرت زاپاس دوخت، چرت خط شکستمون رو هم داریم. ببینین الان اینجا سجافه، این رو دادم کنار و فقط قسمت زیری رو کم میکنم. حدوداً 3-4 میل بمونه کافیه. اما به قسمت بالای یقه که میرسم، اینجا رو از حدوداً 10 سانتی متر مونده به این قسمت تیزی، این رو کلاً هر دو لایه رو کم میکنم،
چون میخوام یقه رو برگردونم و اگر که این کار رو نکنم یقه خوب برگشته نمیشه. ببینید از خط شکست به بالا فقط تکه تنه رو سبک کردم، اما یه 10 سانت مونده به قسمت یقه میام و به تیزی یقه میام کلن اینجا رو سبک میکنم که بتونم برگشت خوبی داشته باشم. اینجا رو هم همینطور سبک میکنم. 2-3 میل بمونه کافیه، چون اینجا رو محکم دوختیم. دیدین که دوخت رفت و برگشت رفتیم و محکم دوختیم، برای همین بود که موقع برگردوندن دوختتون در نره. خب حالا قسمت بالا، این بالا رو هم سبک میکنم، این لبه رو دیواره رو سبک میکنم، هر دو لایش رو، چون اینجا خیلی ضخیمه. حالا قسمت پشت یقه رو هم باز بس اول اگر که مثل من زاپاس دوختتون زیاده، الان من زاپاس دوخت 1.5 دارم، این رو در حد 1 سانت نگه میدارم، نیم سانتش رو قیچی میکنم. حالا اون قسمتی که تنه اصلیه، ببینید ما این تکه به سجاف وصل بود، اینجا سجافه، این تکه به سجافه، این تکه به تنه اصلی وصل بود. اون تکه‌ای که به تنه اصلی وصله رو ببینید الان اینجا تنه اصلیه، این پشت یقه به تنه اصلی وصله. اون تکه‌ای که به تنه اصلی وصله رو زاپاس دوختش رو باز سبک‌تر میکنم، 2-3 میل بیشتر ازش نمیذارم باقی بمونه. ببینید پس الان به این قسمت پشت یقه‌ای که به سجاف دوخته شده کاری ندارم، دارم از اون پشت یقه‌ای که به تنه اصلی دوخته شده دارم ازش زاپاس دوخت کم میکنم. به این روش میگن پله‌ای کردن زاپاس های دوخت. خب این قسمت ها رو هم مثل این سمت سبک میکنم و میام برای ادامه کارم. خب حالا باید اتوکاری رو شروع بکنم. ببینید یک بار در حالی که درس ها به همین صورت بسته هستن همیشه ما اتو رو انجام میدیم. همیشه برای هر کاری ما یک بار اول درس ها رو به صورت بسته اتو میزنیم. خب حالا باید زاپاس های دوخت رو از قسمت پایین کتم تا خط شکستم بدم به سمت سجافم. این قسمت پله‌ای، این سبک کردن پله‌ای خیلی به برگشت راحتش کمک میکنه. خب ببینید حالا وقتی که من این سجاف رو تا بزنم به این صورت، این پله‌ای بودنه باعث میشه، ببینید من هیچ دوخت نیشی نزدم، ولی همین که سجاف رو برگردوندم تا کردم به اندازه 1 میل این قسمت رویه غلطید رفت به سمت پشت و اصلا دیگه نیازی هم نیست که من اینجا دوخت نیش بزنم. قسمت جلوی سجاف رو میخوام اتو بزنم، حتما باید از یک خطکش استفاده کنم. خطکش رو میذارم، لبه سجاف رو هم مماس میکنم با خطکش، یا اگر خطکش ندارین میتونین یه خط فرضی روی میز اتوتون بکشید. منظور اینه که این قسمت جلوی خط سی افتون یک خط صاف باشه، کاملا صاف باشه. به این صورت ببینید چقدر قشنگ لبه جلوی سجاف برگشت 1 میل غلطید به سمت پشت کار و از روی کار اصلا شما درز دوخت رو نمیبینین. این به خاطر همون تکنیک سبک کردن پله‌ایه که دیگه اگر دوخت نیش هم نخواستید میتونید اینجا نداشته باشید. حالا میریم سراغ این قسمت. از قسمت خط شکست به بالا شما باید زاپاس های دوخت رو بدید به سمت تنه اصلی و اتو بزنید. اینجا باید حتما چرت
خط شکست رو بزنید که بتونید سجاف ها رو برگردونید. خب حالا میخوام این رو برگردونم. قبل از اینکه برگردونم یه نخ رو میام و چهارلا میکنم و از سوزن عبور میدم. میام از داخل این سوزن رو رد میکنم بیاد از این قسمت نوک اینجا در بیاد. ببینید این نوک اینجا، من سوزن رو میدم بیرون، کامل نمیکشمش، میخوام اینجا اضافه داشته باشه. دوباره از همینجا سوزن رو داخل میکنم از اون قسمت نوک‌چیز داله یقم. اگر براتون سخته میتونین از پشت سوزن، اگر میبینین این سوزن رو دارید فرو میکنید و گیر میکنه تو تار و پودتون، میتونین از قسمت انتها وارد بکنید. از یک کوچولو کنارترش به اندازه 1-2 میل اونورتر این سوزن رو داخل میکنم. به این صورت. خب حالا با همین نخ و سوزنی که دارم اینجا میتونم این رو بکشم بیرون. این سوزن، این نخ رو موقع دوختم میتونستید لای دوختتون بذارید. قبلا تکنیکش رو بهتون آموزش دادم، لینکش رو پایین براتون میذارم که اگر خواستین حین دوخت نخ رو بذارین بتونید از این تکنیک استفاده بکنید. مثل همین نخی که از این گوشه دال یقه رد کردم، از این قسمت بالای پشت یقه هم از این قسمت تیزیش رد میکنم که بتونم این قسمت رو هم خوب برگردونم. خب حالا این قسمت رو، این لبه رو ما تا جایی که تونستیم به صورتی که گفتم زاپاس دوخت بخوابه از سمت خط شکست به بالا، بخوابه به سمت تن اتو کردیم تا یه حدی ما را دستمون هست که بتونیم این اتو رو ببریم و اتو بکنیم. یه قسمت هایش میمونه، اون قسمت های بالا که اینجا رو دیگه اتو نمیره و ما نمیتونیم اتو بزنیم. اینها رو باید از یک وسیله استفاده کنید و اتو رو توی اون قرار بدید. یا میتونید از دسته اتو استفاده کنید، دسته اتوی سرد استفاده کنید، میتونید مثلا از دسته دستگیره در استفاده کنید. یه وسیله باشه که باید این قسمت تیزی یقه بره داخلش و اتو بشه. من از این ابزار استفاده میکنم که ابزار اتوکاری قسمت های نوک‌تیز یقه است. میگم شما میتونید از این قسمت از یک دسته اتوی سرد استفاده کنید و به این صورت بذارید و اتو بزنید. من از این ابزار استفاده میکنم که دقیقاً تا این قسمت نوک‌تیز رو میتونه برای من اتو بکنه. زاپاس های دوخت رو کنترل میکنم که به سمت تنه باشه و اتو میزنم. خب حالا این قسمت رو که اتو کردم میذارم و میخوام این قسمت دال رو، تیزی دال رو اتو بزنم. وقتی که میخوام تیزی دال رو اتو بزنم این دوتا نخم رو میکشم. ببینید وقتی میکشم این قسمت تیزی ببینید صاف میشه. به این صورت اتو میزنم. پس این دوتا نخ و این رشته نخی که اینجا دارید رو بکشید و اتو بزنید. خب حالا این قسمت بالا رو میکشم و اتو میزنم. حالا این دوتا نخ رو من میخوام این دالم به هم دیگه نزدیک باشه. این دوتا نخ رو میکشم. این دوتا نخ من این رو جوری میکشم که ببینید اینجا یه قسمت صافی رو به من بده. این دوتا صاف باشن. این دوتا لبه مماسه به هم دیگه باشن. دوتا نخ خیلی کمکتون میکنه.
ببینید جوری شد که وقتی که سجاف برگشت شما از روی لبه سجاف هیچ درز دوختی نمیبینید. درز دوخت رو ببینید از قسمت سجاف 1 میل زده به سمت تنه. برای همین وقتی این برمیگرده شما دیگه هیچ درز دوختی روی قسمت تنتون نمیبینید. اینجا هم همینطور، اینجا برعکسه، از روی کار شما درز دوخت نمیبینید. خب حالا میایم برای اتوکاری قسمت بالا. خب این قسمت رو هم، این قسمت نوک‌چیزش رو در میارم، همون نخایی که این سمت رد کردم این سمت هم رد میکنم، قسمت دال یقه این ور رو هم مثل این ور اتو میکنم و بعد میام برای اتوکاری قسمت پشت یقه. برای اتوکاری قسمت پشت یقه شما باید جوری اتو بکنید که قسمت پشت یقتون، ببینید ما این قسمتی رو که سمت تنه بود رو اومدیم و کم کردیم. زاپاس دوخت رو میدید به سمت تنه. الان اینجا سجافه، این تنه است. ببینید اینجا سجافه، این تنه است. زاپاس دوخت رو میدید به سمت تنه، اتو میزنید. باید قسمت پشت یقتون روی بالشتک باشه چون فرم هلال منحنی داره. خب کامل این قسمت رو اتو میزنم، میخوابونم به سمت تنه، زاپاس دوختش رو اتوکاریش رو انجام میدم. وقتی اتوکاریش از قسمت داخل انجام شد، حالا از سمت رو ببینین جوری من این رو میخوام اتو بزنم که از سمت روی کار اینجا سجافه، اینجا تن است. این قسمت سجاف یک مقدار بغلطه به سمت پشت، پس میارم این رو سمتی رو که سمت رو به سمت تنه است، سمت تنه اصلیه، به سمت خودم باشه. حالا این رو مرتبش میکنم با انگشتای دستم. اتوکاری این قسمت خیلی اهمیت داره. ببینید با انگشتای دستم تنظیمش میکنم، روی بالشتک میذارم. الان از قسمت زیر ببینید، از قسمت زیر که در واقع قسمت سجافم میشه 1 میل زده بیرون. یعنی قسمت سجافتون پشت یقتون باید به اندازه 1-2 میل مشخص باشه. چرا که وقتی برگشت شما درز دوخت نبینید. حالا ممکنه که بخواید شما این مسیر رو کوک بگیرید، جوری کوک بگیرید که 1 میل، خیلی مهمه، خیلی مهمه این نکته، 1 میل قسمت اون پشت یقه‌ای که به سجاف، حالا ممکنه آستر داشته باشین یا به آستر وصله، اون تکه 1 میل بیاد بالاتر. این خیلی مهمه. ممکنه بخواین کوک بگیرین، من کوک نمیگیرم چون یه بار باید کوک بگیرم، بعد باید اتو بزنم، کوک ها رو بشکافم، بعد موقع که کوک ها رو میشکافین جای کوک ها مونده، دوباره یه بار دیگه بعد اتو کنیم. با دستتون به این صورت اتوکاریتون رو انجام بدید. ببینید در نهایت وقتی پشت یقه برمیگرده شما از روی کار نباید هیچ رد دوختی رو ببینید. خب این گوشه ها رو هم مثل این سمت اتوکاریش رو انجام میدم و فقط میمونه اتصال این دوتا قسمت پشت یقه به هم دیگه که بعد از اتوکاری این قسمت رو هم با هم انجام میدیم. قبل از اینکه بخوام دو تکه پشت یقه رو به هم دیگه وصل کنم باید بیام و این خط اتوی خط شکستم رو بندازم. ببینید ما حالا دیگه میتونید این نخا رو هم بعد باز کنید. ما هیچ وقت روی یقه هایی که خط شکست دارن اتومون رو صاف نمیزنیم و خط شکست رو پرس نمی کنیم. ابتدای کار گفتم من خط اتو رو مسیرش رو از روی قسمت سجاف کوک گرفتم، همین کوک رو برمیگردونم. میتونید این کار رو اگر که حالا برای خودتونه یا برای مشتری که دم دستتونه، مشتری رو روی تنش بیاین خط شکست رو فیکس بکنید. اگر که نه همون کوک که بگیرید، همون ابتدای کار، قشنگ میتونید الان خط شکستتون رو داشته باشین. به این صورت خط شکست رو دارم بدون اینکه قسمت CF ام رو از راستا خارج بکنم. این ابتداش رو روی میزم فیکس میکنم. قبلش باید چک کنید که دو سمت یقتون
هم اندازه همدیگه باشن، یه سمت بالا نباشه، یه سمت پایین نباشه، یقه ها دقیقاً شبیه همدیگه باشن. این قسمت تیزی. حالا میام و یه بخار فقط از بالا میدم. این کارو میتونی رو تن مانکن هم اگه مانکن دارین انجام بدین. ببینید بخار از بالا، ببینید از بالا اصلاً اتو تماسی با یقه نداره، چون اگر که تماس داشته باشه خط شکستتون پرس بشه، بعد توی تن اصلا خوب قرار نمیگیره و حالت موجدار میشه. اینو همینطور میذارم که حرارتش گرفته بشه. حتی اتوی سردم نمیذارم چون نمیخوام پرس بشه. اون سمت رو هم دقیقاً شبیه همین کنترل میکنم که خط شکستان مثل هم اتو بشن، بالا و پایین نباشن. و بعد میریم که دو تکه پشت یقه رو به هم دیگه وصل بکنیم و دوخت یقه ما به اتمام برسه. خب حالا باید اتصال این دوتا قسمت پشت یقه رو به هم دیگه داشته باشیم. ببینید آزاد و بازه و اینجوری اصلا توی تن زیبایی نداره. قبلش که بخوام اتصالش رو بدم، این قسمت هایی که یقه بلیزرمون رو دوختیم از داخل نگاه کنین. ببینین اینجا به واسطه این تکه و این تکه اینا هنوز سبک نشدن. این تکه ها رو هم سبک میکنیم که از روی کار وقتی که دست میزنیم اینجا سبک باشه. اینجا محل اتصال یقه بالا و قسمت دال یقه است. در نهایت تمام زاپاس هامون باید به این صورت سبک و هفتی شکل باشن. اینجا هم همینطور. ببینید اینجا رو انجام دادم. ببینید به این صورت سبک و هفتی که وقتی دست به این قسمت ها میزنی این قسمت ها زخیم نباشه، مخصوصا اگر پارچتون زخیمه که این ضخامت اینجا خودش رو خیلی نشون میده. حالا قسمت سجافتون یا آستریتون رو میزنیم بالا، چون شما اگر لباستون آسترکشی باشه به این قسمت سجاف آستری وصله، ما بقیه آستری وصله. از داخل این لبه پشت یقه رو از این قسمتی که زاویه تمام شده، این قسمت منحنی رو ببینین، این قسمت رو کاری به زاویه ها نداریم، اینها رو روی همدیگه میذارید. ببینین ما موقعی که قسمت رو اتو کردیم به صورت درز باز اتو کردیم. الان یک لبه زاپاستون به سمت بالاست، یه لبه به سمت پایینه. این لبه بالایی و این لبه این زیری رو روی همدیگه میذاریم، فقط یکیشون رو. ببینین یک لا از زاپاس ها رو، چون درزتون درز باز بود. وقتی دوخ کنین متوجه منظورم میشین. وسط این رو روی وسط خط مرکز وسطتون میذارین. اینجا رو هم همینطور حواستون باشه. ببین الان درز سرشانه سجاف و سرشانه، ببین درز سرشانه سجاف و سرشانه سجاف پشتتون. اینجا هم که درز سرشانه جلو و پشت، این درس ها باید دقیقاً روبروی همدیگه باشه. اگر این شکلی نباشه وقتی که دوختیم پشت یقه‌تون کج میشه. اینها رو به این صورت به همدیگه فیکس میکنیم و بعد در نهایت یک دوخت روش انجام میدیم. ببینید دوختتون رو روی زاپاس دوخت میزنید. اصلا دوختتون با اون دوخت اولیه، یه دوخت اینجا داریم که سجاف و تنه رو به هم وصل کرده، اصلا به این درگیر نمیشه. یه دوخت حالا به فاصله کم اینجا انجام میدیم. ببینید بعد از دوخت دیگه اینجا فیکس شد و از همدیگه باز نمیشه. خب حالا یه کار دیگه هم باید بکنید. ببینید این قسمت سجاف و تنه هم بازه، اینها رو هم باید با همدیگه فیکس بکنیم، چون اگر این کار رو نکنین توی تن این سجاف میره کنار و فرم لباستون به هم میخوره. دو تا کار میتونیم بکنیم، یا اینکه از قسمت داخل اینجا رو نوار زام فیکس بچسبونید، یا اینکه بیاید دوخت بزنید. من هیچ وقت زام فیکس نمیچسبونم چون هم باز میشه به مرور و همین که روی اکثر لباس ها رد زام فیکس میفته. ببینید در حالتی که یقتون رو شما اتوش رو زدین، یعنی خط اتوتون رو، خط شکستتون رو اتوش رو مشخص کردین به این صورت. ببینید میذارم زیر چرخ به این صورت، به این صورت میذارم. یه دوخت اینجا میرم، یه دوخت حالا مثلا 20 سانت 15 سانت اینجا.
ببینین این حتما باید به این صورت باشه. یه دوخت روی تنه میرم که سجاف رو هم درگیر بکنه. چرا این رو اینجوری میذارم؟ چون اگه این رو بکشم لایه زیری کش میاد، بعد موقعی که دوخت کردم جلوی یقتون بد فرم وای میسه. این رو به همین صورت تنظیم بکنین که بدونیم الان فضای کافی یقه برای برگشت داره و بعد یه دوخت بزنید تا هلوهوش مثلا 4-5 سانت بالاتر از خط شکستتون. ببینید الان دیگه سجاف و تنه هم فیکس شدن و این رو هم دیگه شما بعداً میتونین در بیارید نخی کوکتون رو و به همین راحتی یقه بلیزر شما آماده شد. ایستایی یقه رو هم که ابتدای ویدیو دیدین بهتون توصیه میکنم اگر میخواین یقه بلیزر یا حتی انگلیسی بدوزین، فرقی نمیکنه پارچتون پارچه ضخیم باشه، بخواین کتتون رو آسترکشی بکنین، فرقی نمیکنه. سعی کنید از این تکنیک استفاده کنین. حالا مگه اینکه بخواین یک پارچه خیلی ظریفی داشته باشین، بخواین یک شمیز یقه بلیزر یا انگلیسی بدوزین، پارچتون پارچه نازکیه، از اون روشی که قبلا بهتون آموزش دادم استفاده کنید. ولی برای اینکه یک کت خیلی زیبا، سکه‌دار و مزونی داشته باشین، سعی کنید از این تکنیک استفاده کنید. خروجی بسیار زیبایی داره، مخصوصا برای کت‌ها و پالتوهایی که یک مقدار گرم پارچه میره بالا. شما اگر از تکنیک قبلی استفاده کنید، اینجا حجم زیادی پارچه جمع میشه، ایستایی خوبی نداره. ولی این روش به شدت روش حرفه‌ای و روش سکه‌داریه. شما برای اینکه بتونید یک یقه انگلیسی یا یک یقه بلیزر رو بدوزین، علاوه بر اینکه تکنیک های دوختی رو باید بلد باشین، باید الگو کشی صحیح و حرفه‌ای یقه رو هم بدونید که توی ویدیوهای بالا الگو کشی یقه انگلیسی و یقه بلیزر رو بهتون آموزش دادم. این ویدیوها رو ببینید تا بتونید یک یقه بلیزر یا انگلیسی حرفه‌ای بدوزید.